امیرالمؤمنین در نهج البلاغه میفرماید فتزیغ قلوب بعد استقامه و تضل رجال بعد سلامه. بعضی از دلها یک روزی مستقیم بودن، در راه راست قرار داشتن، درست حرکت میکردن، اما بعد برگردانده شدن. زیغ یعنی واژگونه شدن. ربنا لا تزغ قلوبنا که در قرآن هست، یعنی خدای دلهای ما رو واژگونه نکن. درست میفهمیدیم، ما رو دچار بدفهمی و کجفهمی نکن. امیرالمؤمنین میگه بعضیا یک روزی درست حرکت میکردن اما دلهاشون رو واژگونه شد. حالا چرا واژگونه میشه؟ خدا که به کسی ظلم نمیکنه. خودمون هستیم آلوده دنیا میشیم، آلوده محبت‌های بیجا میشیم، آلوده جاه طلبی میشیم، آلوده رفیق بازی میشیم، آلوده جناح بازی و حزب بازی میشیم، دلمون واژگونه میشه. از اون راه درست، از اون استقامت اولی برمیگردیم. و تضل رجال بعد سلامه. یه روزی سالم بودن بعد میشن گمراه. آفت ایناست.